çıkmış gibi dönüyemem. Adedeni kovmadan çıkmış gibi dönüyemem. Sonsu pilav demide o pizanı sefidi darbami arzuyam çin kefteri. راما می روی ای جان من من مرا ای حیاتی دوستان در دوستان می من مرا آمی چشمم شد روان از حال زارت پدرم یج گیا در من نشون بر جسم جانت پدرم. ناصر جان رحیموف، این نام و این سیمای گرم و زیبا برای کلی تاجیکستانیان آشناست. هنوز با وارد گردیدن خود به صحنه هنر، ناصر جان رحیموف در گلستان صنعت تاجیک نکهت تازه را وارد کرد. لحن شیرین و ذوق بلند و صدای دلنشین و نوای روحبخش استاد ناصر جان رحیموف دل هزارها مخلصان را تسخیر کرده است. واقعا صنعتکاران از قبیل نفرانند که به مردم شادی و سرور و آهنگ خوش زندگی عطا میکنند. به خود تصور کنید چقدر بالیده روح همان میسازند سرودهایی که از تحت دل صدا داده و با لحن شیرین و آواز فارم سراییده میشوند. روحشناسان نیز بر آن عقیده‌اند که انسان را از صدمه روحی به واسطه سرود خوش حافظ پسندیده برآوردن ممکن است. به خصوص سرودهای مردمی خلقی، سرودهای کلاسیکی خیلی رونواز و گوشنوازند. استاد ناصر جان رحیموف از قبیل آن خوشبختان و نظر کردگان است که یزدان پاک برایش آواز فارم مرغولدار عطا کرده و با کمال مایل می سراید. سرودهایش به هر یک شنونده باریدگی روح عطا کرده به چشمها زیا، به دلها صفا، به دردها دوام بخشد و به اختیار به عالم افسانوی می برد. به زیب و زینت این گلشن بخار می خوانی، به شان این دیار و خلق شهرتدار می خوانی. اگر ناخون زنی بر تار تارت دل به جو شاید، گه بارود و عود و گاه با سیتار میخوانی. فدا گردم به اجاز تو ای حافظ سرود دلکش ما را تو با تکرار میخوانی. استاد سرول شما را با 40 سالگی فعالیت ایجادیتان و البته با جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان صدقان تبریک و تهنیت میگویم و میخواستم پرسم که فعالیت ایجادی شما کی آغاز یافت و آن شخصانی که در ورشیدن شما به ساحه صنعت به سمت صنعت و در این ساحه به موفقیت ها نائل گردیدنتان کیها سهمی ارزنده گذاشتند؟ ایجادی من از دورانی همون بچگی همیشه بود کلجا خوی مکتب به اشتراک میکردیم در چوره بینی هاش رو میکرده در چوره بینی هایی و چیزی بود خون کاخی بلند و اون چوانی سندت و قدم های اولی بود قدم های اولی در جا که مکتب آمالی من محمود و در دوره مکتب خانه در جا که معلم خانمت و چند معلم های ریشانه گیستگی استادانی که به شما تعلیم دادن توجه پدر مادرتان چخیل بود به کسب انتخاب کرده اتان بیشتر پدرتان شما را دستگیری میکردن یا که مادر هر دوشانم هر دوشانم برابر یعنی پدر مادری شما نیست از زمره شخصانی بودند که صنعت دوست بودن هر دوست بودن در یک باید بود پرانتشان استعداد داشتن در رحمت پرد مدر من یک آه کده
سرود میخونده آورخته اینانده یک آواز برارم نگر آواز شان یک بلارم آواز فارم داشتم مادر با هم تیم بودن اسراری طول همین قدر سالهای طولانی در صحنه بودن شما اینقدر سرودهای نو به نو ایجاد کردن محبوب خلق بودن در چیست؟ به فکر شما به فکر خود شما به مشاهده شما نام شانه من میکنیم حاجی عبدالولی رحمتی جوری نزدیک مای پدرشان یک شعر نویسته ای که مشکل به همان کس که برای یار نباشد یا عقل رسا و سری هوشیار نباشد یک کلبه در این ده خود از خود نشود بود تا غیرت و همتی خوشکار نباشد بله بله فهم اکنه هم میمین اول خدا کن هم میمین از حساب حرکتی خدا مایو ذوقی بلند زحمت کردن پیوسته ایجاد کردن دوستان ما یک چیز رو مشاهده کردم من تو آغاز سبته یعنی همین صحبتمون یک سرودی نبی رو از استاد لایق به فکرم خطا نکنم زمزمه کردن رو سر کردید یک احساسا شما رو فرو گرفت یک در چهره شما کمتر عشق رو نیز در چشمان شما ده شعر که میخوانم خودی من همون در درون شعر با یک احساسات که داده میشن همه آبی چشمان میبرم که شعر حلاوت میبرم حلاوت میبرید باید بسانه آهنگ بنده مگرد با حلاوتی دیگر باز الهام میبرده نه الهام میبرده سلام آمدید خب باید باید میفهمیدی که آدم بچگی هم برلبی دریا بچگیم بی کسو تنها گذشت با درا و با خوش چینی ها گذشت دامنش از خوش پور از دامنی صحرا گذشت چه دیگه استاد لایق نیستگی این شعره یو؟ سلامت باشد استاد خود دیگه من همون خانی مایم به صحرا نزدیک بود صحرا نبی دایره و نزدیک چون این حیات دو از سر شما گذشته است نزدیک بودم صحرایی بودم دهقان بودم بای دهقان بودم همون وعه ها سیت ها شعری که استاد لایق گفتند به حیات شما بسیار موافق است بسیار سرود های شما زمزمه زبان شیرین مردم دیار گشته است من همین بچگی هم رو غازی کم تر سرایی دید یکی از سرودهای مشهوری شما مایلش دیده بسیار دوست می دارم نمبر کنیم زیاد هستن این سرودها از بین همین سرودها از همه کدامش رو بیشتر شما دوست می دارید اگفت شما همشه خودم بخواست نباشد و خواندن که دید آهنگ هم نمی بیاد و باید جور نمی شد معقول نباشد؟ ها معقول نباشد نمیشد اها باشد این سرود های تربیوی سرود های من عشقی موضوع های زیاد رو اجازت شما در بر میگرد کل کده هم لال به دست آورد و هم یار نرد کل کده همین سرود مهربانی شد بسندی شد میگوی سلامت باشه دوستات تشکر زیاد صحبت کردن با شما واقعی هم بسیار گوارا است زیرا شخصی هستید که در حیات در زندگی در ایجادیات شب و فراز خورا کسی سر کرده و موفقیتی که به دست آمده است با طوری که خرید کردید زحمت مهنت به دست آمده است چی میخواستید در انتها برای مخلصان برای تماشابینان عزیز گفته باشید استاد اولش من خدا و شکر را میگویم که همین دیار و همین وطن را زندگی بسا
سر بباسیم اولش وطن ما تین باشد، هر یک خاندانی، هر یک انسان پوری نام باشد. اما شانه آرزو میکنم که آنچه که خداوند خوشی ها را عطا کرده است، اون خوشی ها و هر یکم باید میسر گرداند. البته دعای مردم، دعای پیوسته پدر مادر مهربانشان استاد را به چنین قله های مراد رسانیده است. قدمت یک شود، مرادت حاصل شود، حاک گرد زر گردد، همیشه وقتت حاک باشد، خوش و خرسندی کتی، همیشه خوب نگاه دارد، در قطار خوب مکره های ماهایم نگاه دارد.